سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. اولین نکته‌ای که تو این جلسه میخوام بگم اینه که شما باید این دوره آموزشی رو جلسه به جلسه و طبق ترتیبی که من چیدم ببینید. یعنی شما نگید که مثلا من چون مفهوم اکتاو رو میدونم مثلا دیگه جلسه سوم رو نمیبینم. چرا؟ چون ما داریم موسیقی رو با کمک اسکرچ یاد میگیریم. من تو هر جلسه ممکنه یک نکته‌ای رو در مورد اسکرچ گفته باشم که وقتی که جلو میام دیگه چون خیالم راحتی که اون نکته رو گفتم دیگه تکرارش نمیکنم. اما شما چون اون جلسه رو ندیدید شاید براتون اون مفهوم سخت باشه و متوجه نشید. پس این دوره آموزشی رو چون ما داریم با کمک نرم افزار اسکرچ مفاهیم موسیقی رو یاد میگیریم، شما باید جلسه به جلسه با من پیش بیایید و فیلم‌هاش رو ببینید. اما تو این جلسه میخوایم در مورد بلوک‌های بخش صدای اسکرچ صحبت کنیم. ما تا امروز با بلوک‌های بخش موزیک اسکرچ آشنا شدیم، بلوک‌های سبز رنگی که ازشون استفاده کردیم برای ساخت آهنگ‌های مختلف. اما توی اسکرچ یک دسته‌بندی بلوک‌های دیگه‌ای هم برامون قرار دادن که بلوک‌های بخش صدا هستن. یعنی ما میتونیم از این بلوک‌ها استفاده کنیم و توی بخش‌های مختلف پروژه‌های موسیقیمون کارهای خیلی جالبی انجام بدیم. مثلا صدا رو کم و زیاد کنیم یا آهنگ‌های مختلفی رو از کامپیوترمون وارد اسکرچ کنیم و با موسیقی‌هایی که می‌سازیم ترکیبشون کنیم. پس تو این جلسه می‌خوایم با این بلوک‌ها آشنا بشیم که بنفش رنگ هستن و کارهای خیلی جالب و خلاقانه‌ای رو با این بلوک‌ها توی اسکرچ انجام بدیم. لطفاً این جلسه رو با دقت ببینید. خب تو جلسه امروز میخوایم در مورد این بلوک‌های بخش صدای اسکرچ صحبت کنیم. بلوک‌های بنفش رنگی که جزء دسته‌بندی‌های اصلی اسکرچ هم هستن که توی پروژه‌های مختلف بازیسازی و کارهای مختلفی که با اسکرچ انجام میدن از این افکت‌ها و صداها استفاده میکنن و اینا فرق میکنن با این بلوک‌های موسیقی که تو افسونه‌ها هستن. می‌بینید اینا سبز رنگن و یه جورایی انگار به اسکرچ اضافه میشن تا ما بتونیم موسیقی بسازیم. اما بلوک‌های بخش ساوند یا صدا مربوط به افکت‌های صدا و جلوه‌های مختلف صدا هستند و میتونیم با بلوک‌های موزیک یه جورایی ترکیبشون کنیم. حالا اگر کنار این بخش کد نگاه کنید، بعد از کاستیومز نوشته ساوندز. می‌بینید اول کد، بعد کاستیومز، بعد ساوند. اینجا یه لیستی از آهنگ‌ها و افکت‌های صوتی اسکرچ رو ما میتونیم اضافه کنیم. دقت می‌کنید الان مال خود این گربه به صورت دیفالت هست. ببینید این صدای این گربه است، ولی ما میتونیم اینجا بیایم و از این گزینه‌ها استفاده کنیم. اولینش این ذره‌بینه است. ببینید اینجا یه سری دسته‌بندی‌های جلوه‌های مختلف صدا رو برامون قرار داده که ما میتونیم اینجوری مثلا گوششون کنیم و اگر خوشمون اومد مثلا انتخابشون کنیم. ببینید این گزینه آل هست. بعد میریم تو انیمال، مثلا ببینید صداهای مختلف حیوانات. تو افکت‌ها میبینید، یا تو لوپس که مربوط به آهنگ‌های تکرار شونده هستن. میبینید توی بخش نوتس که مربوط به نوت‌های موسیقی هستن. حالا این نوت‌های موسیقی که حروف انگلیسیشون رو ما دیگه یاد گرفتیم که اینها مربوط به چه نوت‌های موسیقی هستن، اما نکته این جلوه‌ها اینه که بیتس یا ارزش زمانی ندارن. می‌بینید ارزش زمانی ندارن. پس اینا رو نمیتونیم توی موسیقی استفاده کنیم و اون نظمی که می‌خوایم رو بهشون بدیم. ببینید اون بیتس باعث میشد که موسیقیمون منظم بشه دیگه، در صورتی که این جلوه‌های مختلف موسیقی اینجا خب اون نظم رو برامون نمیتونن ایجاد کنن، یعنی بیتس ندارن. گزینه‌های دیگه‌ای هم هست که حالا میتونید اینجوری هر کدومشون خواستید گوش کنید و به آهنگ‌های اسکرچتون اضافه کنید. دقت میکنید اینجوری. حالا مثلا اگه من بخوام یه آهنگ رو انتخاب کنم، میام توی بخش لوپس مثلا اینو انتخاب میکنم. همین که من اینو انتخاب کنم به این لیست انگار اضافه میشه. به این لیست اضافه میشن اینا.
مثلا میتونیم بیایم دوباره یه آهنگ دیگه بیاریم، مثلا تو لوپس مثلا اینو میاریم. ببینید الان شد 3 تا. حالا مثلا میتونیم اینو پاکش کنیم، مثلا هر کدوم خواستیم نگه داریم. گزینه‌های دیگه‌ش هم میتونیم صدای خودمون رو ضبط کنیم. مثلا الان من روی این دکمه میزنم، به شرط اینکه میکروفون داشته باشید. ببین الان داره صدای من رو میگیره. دکمه رکورد رو میزنم و مثلا میگم ما با کمک نرم افزار اسکرچ میتونیم مبانی موسیقی یاد بگیریم و آهنگ‌های خیلی قشنگی رو توی این نرم افزار بسازیم. حالا استوب رو که بزنم ببینید این بخشیه که من صحبت کردم. این جاهایی که نمیخوام و پاکش میکنم. مثلا میگم ببینید اینجا مثلا اینو میارمش جلوتر، بعد از این خط نارنجیه برای من پخش میکنه این صدامو. ببینید بس باید بیارمش جلوتر. بازم این بخش اصلی صدای من هست. ببینید ما با کمک نرم افزار اسکرچ میتونیم مبانی موسیقی یاد بگیریم و آهنگ‌های خیلی قشنگی رو توی این نرم افزار بسازیم. ما با کمک دقت کردید پس اینجوری سیوش میکنیم. فقط نکته مهم اینه که برای ضبط صدا شما نیاز دارید که میکروفون به کامپیوترتون حتما وصل باشه تا بتونید صدای خودتون رو ضبط کنید. دکمه بعدی مربوط به انتخاب تصادفی است، یعنی از این مجموعه صداها یه دونه رو به صورت تصادفی وارد میکنه که خیلی به کارمون نمیاد. ما خودمون انتخاب میکنیم که چه صدایی وارد بشه و بعد این دکمه آخر مربوط به آپلود صدا از روی کامپیوتر است. دقت کنید من روی این که کلیک میکنم میتونم از روی کامپیوتر خودم مثلا یک آهنگ MP3 رو وارد اسکرچ کنم. دقت کنید من مثلا آهنگ نوایی رو انتخاب کردم و اوپن رو میزنم. حالا این آهنگ وارد اسکرچ شد. دقت کردید هر کدوم هم که نخواستیم اینجوری میتونیم پاک کنیم. مثلا من اینو پاکش میکنم. الان همین آهنگ نوایی رو اینجا به صورت اون نمایش صداهاش، بالا پایین شدن صداهاش بهم نشون میده. من اگه اینجا رو بخوام انتخاب کنم، ببین مثلا من این بخششو میخوام. دقت کنید این بخششو که بخوام میتونم همین بخششو انتخاب کنم، بعد بزنم کپی تو نیو. دقت میکنید مثلا الان این شد، ببینید شد 2 تا آهنگ. حالا این آهنگ اصلی است که خیلی طولانی، این آهنگ دومی است. میبینید دقت کردید یه بخشیشو انتخاب میکنید اینجوری و میزنیدش کپی تو نیو. میتونید کاتش هم بکنید. میتونید کاتش بکنید که فقط این بخش رو برای شما میبره و بقیهش رو نگه میداره. اما اون بخشی که من میخوام رو انتخاب میکنم و گوشش هم میکنم. مثلا میگم از اینجا شروع نشه، نه از اینجا شروع بشه. دقت میکنید هی میام ببینم از کجای آهنگ میخوام انتخاب کنم. حالا این چند دقیقه، 5 دقیقه، 6 دقیقه آهنگه. مثلا من 1 دقیقه‌شو میخوام. اینقدر باید اینا رو جابجا کنم تا متوجه میشم که مثلا از اینجا میخوام تا اینجا. وقتی که اون بخش رو انتخاب کردم کپی تو نیو. ببینید الان شد این آهنگ که ببینید. حالا اینا رو پاک میکنم این اضافه ها رو و این آخری رو که مثلا ایدئالم هست نگه میدارم. بعد میتونیم مثلا جلوه های مختلفی مثلا ببینید الان سریعترش کنیم. میبینید یا آرومترش کنیم. میبینید هی آرومتر میشه سرعتش. یا مثلا اینو دقت کنید این چه تاثیرش چجوریه. این باعث میشه که این صدا بلندتر بشه یا کمتر. دقت میکنید اینجوری مثلا ببینید چقدر صدا بلندتر شد. این صدا رو کمتر میکنه. این صدا رو کلا قطع میکنه. فید این و فید اوت که تو خیلی از نرم افزارهای ویرایش صدا هست، اول اون آهنگ رو و آخر آهنگ رو اینجوری آروم آروم صدا رو کم میکنه تا تموم بشه و اول آهنگ رو اینجوری آروم آروم زیاد میکنه تا صداش زیاد بشه. ببین من الان میگم فید این، همین که گذاشتم فید این یواش یواش صدا رو زیاد میکنه. ببین الان صدا رو داره یواش یواش زیاد میکنه تا به اون صدای اصلی برسیم. حالا مثلا میتونیم آخرش رو انتخاب کنیم بزنیم فید اوت. ببینید الان فقط اینجا رو صداشو به صورت فید اوت در آورد. اینجوری داره صدا یواش یواش کم میشه تا تموم بشه آهنگ. ببینید
ببین صدا آروم آروم کم شد تا تموم بشه. دقت کردید؟ مثلا میتونیم جلوه رباتی به این آهنگ بدیم. ببینید حالا مثلا من فید اینشو برمیدارم، باید دیگه چون اینجوری دیگه کار نمیکنه، یه بار فید اینش کردیم دیگه نمیتونیم برش گردونیم. اینو پاکش میکنم یه بار دیگه، مثلا این بخش کپی تو نیو، الان این انتخاب شده. دقت کنید من میتونم بکنمش رباتی. حالا شاید جلوه جالبی نباشه، جلوه صوتی جالبی نباشه، ولی میتونیم از این دکمه ها استفاده کنیم برای ویرایش صداهایی که توی خود اسکرچ هست و صداهایی که ما از روی کامپیوترمون میتونیم وارد اسکرچ کنیم. خیلی کارهای جالبی میشه کرد که میخوایم توی این جلسه در موردشون کامل صحبت کنیم. پس کامل یاد گرفتید که کنار سربرگ کد و کنار کاستیومز که تو جلسات قبل باهاش کار کردیم اگه یادتون باشه، اومدیم سولفش ها رو تو این بخش کاستیوم درست کردیم. کنارش یک سربرگی هست به اسم ساوندز که ما تو این سربرگ میتونیم برای هر شکلک، الان این تمام این آهنگ ها برای این شکلک گربه اومدن، اگه من این گربه رو پاک کنم تمام این آهنگ ها هم باهاش از بین میره. این 3 تا سربرگ مربوط به این شکلک گربه هستن. درست شد؟ پس اینجا توی سربرگ ساوندز ما میتونیم کارهای خیلی جالبی رو با صدا انجام بدیم، چه صداهایی که توی خود اسکرچ هست و چه صداهایی که ما خودمون میتونیم از روی کامپیوتر خودمون وارد اسکرچ کنیم. حالا برای این جلسه ما میخوایم یک آهنگی رو بسازیم و با این بلوک های بخش صدا کارهای جالبی باهاش انجام بدیم. برای این جلسه میخوام آهنگ معروف نوایی رو بسازیم با کمک دستور زبان بلوک های لگو دیگه. اینجا من میام یک تصویر پس زمینه وارد اسکرچ میکنم. ببینید نوت موسیقی لگویش رو آماده کردم و اینجوری وارد اسکرچش میکنم. این گربه ها رو که دیگه نمیخوام، ببین با کل صداهاش از بین میره. درست شد؟ بعدش میام توی بخش اسپرایت ها یا شکلک ها توی موسیقیش مثلا یک گیتار رو اضافه میکنم. دقت کرد اینجا شد گیتار. حالا ما کد نویسی آهنگمون رو برای این گیتار انجام میدیم. این آهنگ نوایی رو میخوایم بسازیمش 4 ضربیه، یعنی دقت کنید 1 2 3 4. پس ما باید میزان هامون 4 ضربی باشه. این الگوی تکرار شونده این آهنگ هست. تمپوش 76 گفته تنظیم کنید و این الگو رو هم که برامون گذاشته و از اینا هم میتونیم استفاده کنیم. کلی بخشای مختلفش تکرار میشه. دقت میکنید ببینید 2 بار تکرار. اما نسبت به جلسات قبل یه علامت‌های جدیدی هم میبینیم. مثلا اینجا نوشته P یا اینجا نوشته F. اینجا آروم آروم اینجوری یک فلشی انگار داره به سمت 0 حرکت میکنه. میبینید اینا منظورشون چی هن؟ P یعنی صدا خیلی آروم بشه. تو این بخش موسیقی صدا خیلی آروم بشه. جایی هم که علامت نذاشته برامون یعنی همین به صورت متوسط. اگر گذاشته بود F یعنی اول این میزان، دقت میکنید برای میزان پنجم اولش گذاشته F، یعنی F یعنی صدا قوی تر اجرا بشه توی موسیقی، توی اجرای موسیقیش. وقتی میذاره F یعنی صدا باید قوی تر پخش بشه و این صدا هم که یعنی این علامت هم که یعنی صدا آروم آروم اینجوری کم بشه تا آهنگمون تموم بشه.
پس میتونیم شروع کنیم به ساختن این آهنگ توی اسکرچ. طبق جلسات قبل که یاد گرفتیم اینجوری میایم و میزان اول رو توی این بخش میک بلاک میسازیم. دقت کردین شد میزان اول. حالا میزان اول رو باید ضرب‌هاش رو از این جدول و رنگ‌هاش رو هم از این جدول وارد این بلوک کنیم. ببینید الان مثلا ستای اول، دقت کردین اینجا ستای اول نیم ضربی، دوباره نیم ضربی و بعدش یه دونه یک ضربی. پس اینجا می‌نویسم نیم نیم و یک ضرب. حالا صفر قبل از ممیز رو هم ننوشتم دیگه. رنگشون هم که میشه ر، بعد میشه سبز که میشه فا. پس 62 62 و 65. این تا اینجا. بعد مثلا یه بخش دیگهش رو هم که به عنوان تمرین بخوام بسازم، مثلا اینجا باید توی میزان هفتم این الگوی تکرار رو رعایت کنیم دیگه. این الگوی تکرار خیلی چیز مهمی هست. دقیقاً طبق این اینجوری حرکت کنیم و بریم جلو. الان مثلا برای میزان هفتم برامون سوال پیش میاد که اول این نوت 62 اجرا بشه یا 64. پس باید بیایم سراغ این الگو، میگیم اینجوری حرکت میکنیم و میرسیم به نوت 64. پس اول باید 64 اجرا بشه و اینجوری میتونیم این آهنگ رو طبق چیزایی که جلسات قبل یاد گرفتیم میزان بندی کنیم. مثلا میزان هفتم الان من میتونم دقیقاً همین رو کپی کنم بذارمش اینجا، کلیک راست دوپلیکیت. میزان هفتم اولش یه نوت می داره 64 نیم ضربی، بعد یه نوت فا داره نیم ضربی 65 و یه نوت سول داره آبی کمرنگ 67. دقت کردید اینجوری. حالا بعدش نیاز به یک نیم ضربی 2 تا 25 صدم یک ضربی داریم. ببین نیم اینجوری، بعد میشه 25 صدم 25 صدم و بعدش یه دونه یک ضربی، بیتسش میشه یک. حالا این میشه فا نیم ضربی فا. بعد گفتیم که این باید اول اجرا بشه، پس میشه 64، بعد میشه 62 که میشه نوت ر و در آخر هم یک 64 می داریم. درست شد. پس این میزان هفتم. میبینید بعد ما میتونیم اینجوری مثلا بیایم یک بلوک پرچم سبز بذاریم، یک بلوک تنظیم ساز، یک بلوک تمپو و شروع کنیم این میزانها رو زیرش قرار دادن. خب من بقیه میزانهای این آهنگ رو هم ساختم. شما میتونید از روی دسکتاپتون عکس بگیرید و همین عکس رو وارد اسکرچ کنید یا این عکس رو دانلود کنید. نوت موسیقی لگویی آهنگ نوایی رو. نکته‌ای که داشت این که ببینید میزان دوم و چهارم و هشتم دقیقاً شکل همه. به خاطر همین من یک میزان درست کردم، اسمش رو گذاشتم 2 4 8 و جاهای مختلف گذاشتمش. ببین برای جای خودش گذاشتم، جای میزان چهارم هم همینو گذاشتم و جای میزان هشتم، چون بدون هیچ تغییری داره تکرار میشه. منم فقط از این استفاده کردم. ببینید یکی از ویژگی‌های خوب میزان بندی کردن اینه، میزان‌هایی که تکرار میشه رو میتونیم جاهای مختلفش استفاده کنیم. و نکته دیگه‌ای که داشت اینه که شاید به ظاهر میزان هفتم و میزان سوم شبیه هم باشن، ولی اگه دقت کنیم میبینیم اینجا یک بلوک 25 صدم هم داره. حالا من این آهنگ رو درست کردم و توی میزان سوم این بلوک 25 صدم رو نذاشتم. خوب گوش کنید. این میزان اول، بعد میزان دوم. ببینید اصلا کامل مشخصی که اینجا ریتم آهنگمون خراب شد. دقیقاً اینجا ریتم آهنگمون خراب شد. ببینید اینجاست. کامل اینجا مشخصه. حالا ما چجوری میتونیم این ایرادها رو متوجه بشیم؟ گفتیم که موسیقی پایه و اساس ریاضی داره دیگه. وقتی که ما میزان هامون 4 ضربیه، پس باید جمع بیتس هامون بشه 4. پس من میام سراغ میزان سوم، اینجا جمع میکنم. مثلا میگم نیم و نیم میشه 1، با 1 میشه 2، با این 1 میشه 3. حالا 25 صدم 25 صدم 25 صدم که میشه 75 صدم. میبینید به اندازه یک 25 صدم
ضرب کم داریم، به خاطر همین اینجا قطعه میرزه به هم، اصلا به ریتم قطعه انگار نمیخوره. پس من یک بلوک 25 صدم اینجا کم دارم. نگاه میکنم میبینم بعد از نوت 67 که میشه سول باید اولین نوتی که گذاشته میشه فا باشه. ببین طبق این الگو، پس یه دونه 25 صدم فا هم اینجا میذارم، 65 25 صدم. حالا درست شد، گوش بدید. کامل درست شد. حالا اینجا میتونیم سازش رو تغییر بدیم، مثلا بذاریمش گیتار و اینجا هم تمپو خود آهنگ رو برامون گفته 76. حالا میخوایم بریم سراغ این علامت هایی که جدید یاد گرفتیم. ببینید اینجا گفته P و اینجا گفته F، یعنی میزان پنجم و ششم باید یک کمی محکمتر نسبت به بقیه آهنگ اجرا بشه و میزان هشتم هم گفته صدا باید آروم آروم کم بشه تا آهنگ تموم بشه. درست شد. پس من نیاز به یک میزانی دارم، اینجا میام میگم 8 مثلا با افکت کم شدن. ببینید افکت کاهش صدا. خب این 8 با افکت کاهش صدا. حالا میگردیم سراغ اون بلوک 2 4 8. اینو کپی میکنم میارمش بالا. دقت کردید اینو باید بیاریمش بذاریمش. یه کمی هم دقت میخواد که اینا با هم قاطی نشن. خیلی اینجا باید دقت کنید که با هم قاطی نشن. میارمش میذارمش زیر بلوک 8 با کاهش صدا. درست شد. پس یک میزان هشتم هم داریم اینجا. حالا باید تکرارهاشو مشخص کنیم. ببینید این خط موسیقیمون 2 بار تکرار میشه. پس میام اینجا، دقت کنید از این بلوک های تکرار استفاده میکنم. اینجا میگم بلوک میزان اول و دوم 2 بار تکرار بشه. پس اینجا میذاریم 2 بار. بعد خط دوم که میشه میزان سوم و چهارم هم 2 بار تکرار بشه. اینو هی باید بیاریمش بالاتر دیگه. از زوم هم خارجش میکنم که ببینیمش. بعد خط سوم که میشه میزان 5 و 6 هم 2 بار باید تکرار بشه. اما برای 2 بار تکرار خط آخر باید 1 بار میزان 7 اجرا بشه، 1 بار میزان 8، دوباره میزان 7 و بعدش میزان شماره 8 که باید صداش آروم آروم کم بشه. ببینید اینجا آخر آهنگمونه دیگه. ما فقط برای میزان 8 که تکرار دومش میخوایم آهنگ کم بشه. پس میام اینجوری بلوکش رو مشخص میکنم. دقت کنید اینجا این 7 و 8 رو میذارم، این همون 8 دیگه. حالا 1 بار دیگه 7 رو میذارم و بعد 8 افکت کاهش صدا رو میذارم. دقت کردید این اینجاش خیلی نکته مهمیه. 1 بار 7، بعدش 8 بدون کاهش صدا و بعدش دوباره 7 چون گفته 2 بار تکرار دیگه. بعدش دوباره 7 و بعدش 8 با کاهش صدا. حالا اگر بخوایم صدا رو کاهش بدیم ما میتونیم از این بلوک های بنفش رنگ استفاده کنیم. دقت کنید اینجا بلوک های بنفش رنگ رو میتونیم استفاده کنیم. این بلوک مربوط به صداست. ببینید ست ولوم تو مثلا 100%، 50%، 70%، هر چقدر که نیاز داشتیم اینجا میتونیم تغییرش بدیم. من نگاه میکنم میبینم خط اول رو گفته صدای کمی آرومتر. منم اینجا اینو میذارمش، میگم صدا مثلا باشه 80%، یه کمی آرومتر. بعد برای 2 خط بعد خب میگم همون صدا بشه مثلا 90%، یه کمی قوی تر. اما اینجا که میخوایم برسیم به میزان 5 و 6 و گفته صدا قوی تر باشه میتونیم اینجوری از این بلوک استفاده کنیم. مثلا بذاریم 100% یا 110%. بعضی موقع صدا رو هم میشه بیشتر کرد دیگه. مثلا بذاریمش 120%. دقت کنیم مثلا 120% رو بعد با 100% مقایسه میکنیم ببینیم تاثیر داره. خب تاثیرش خیلی کمه. پس بهتره اینا رو زیادتر کم کنیم. مثلا اینو من میذارمش 70،
این رو هم میذارم 80، اینم همون 70 خوب هستن، اینو دست بهش نمیزنیم. و اینجا که گفته محکم تر پخش بشه آهنگ میذاریمش 100% و بعدش اینجا دوباره برگرده به همون 70 یا 80%. و از اینجا به بعد ببینید تک تک این بلوک ها دارن به ترتیب اجرا میشن دیگه، اینا بلوک های دستوری هن، پس به ترتیب دارن اجرا میشن. اینجا صدا میشه 70%، بعد میاد پایین میرسه به میزان 5 و 6، صدا میشه 100%، یعنی قوی میشه. و اینجا دوباره برای میزان 7 و 8 صدا برمیگرده به 80%. انگار اینجوری باعث میشه که میزان 5 و 6 خیلی قوی تر اجرا بشه. حالا برای اینکه اون افکت صدای کاهش صدا رو هم داشته باشیم میتونیم از این بلوک استفاده کنیم. دقت کنید مثلا من اینجا الان خودش اینجا 80%، پس اینجا میگم بشه 70. دقت کنید اینا رو هی میذارم کنار بین این بلوک ها. اینجا که شده 70، اینا رو باید این ریاضی محاسبه کنیم، یعنی حساب کتاب کنیم. اینجا 60، اینجا 50، هی 10 تا میخوام کمش کنم، 40 و آخریش هم مثلا 30 باشه یا 20 باشه آخرین نوت. این رو هم میکنم 30. دست خودمونه دیگه، یه جور سلیقه است. میخوایم آروم آروم اینجوری صدا کم بشه. حالا میزان 8 با کاهش صدا رو گوش کنید. دقت کردید اینجوری آروم آروم صدا کم میشه تا 0 میشه انگار، و اینجوری آهنگمون انگار این صداش هم کم و زیاد میشه. یعنی ما تونستیم روی کم و زیاد کردن این آهنگ هم کارهای جالبی رو انجام بدیم. پس میتونیم الان این آهنگمون رو گوش کنیم. الان اینجا که برسه باید صدا قوی تر شه. هنوز به اینجا نرسید، ببینید دوبار تکرار. الان تازه میخواد برسه اینجا که ببینید چقدر صدا قوی تر شد اینجا که اف داشت. حالا صدا کم شد، شد 70-80%. و اینجوری صدا کم شد تا کامل صدا همون فید اوتی که توی صدا داشتیم اینجا، انگار ما خودمون با کد نویسی اینو درست کردیم. این فید اوتو یا مثلا میتونیم بعضی موقع فید این درست کنیم. ممکنه اولا یا موسیقیمون یک علامت اینجوری گذاشته باشه، یه فلش اینجوری گذاشته باشه، 2 تا خط، که انگار صدا باید یواش یواش زیاد بشه. پس ما میتونیم یک چیزی شبیه فید اینو توی اسکرچ کد نویسی کنیم یا فید اوت رو توی اسکرچ کد نویسی کنیم. الان کاری که ما کردیم این فید اوت بود، یعنی صدا رو آروم آروم اینجوری کم کردیم. خب پس تو این جلسه با بلوک های بخش صدای اسکرچ آشنا شدیم. این بلوک های بنفش رنگ که میتونستیم صداهای مختلف رو تغییر بدیم یا وارد اسکرچ بکنیم و کارهای جالبی انجام بدیم. بعدش گفتیم که برای هر شکلکی که انتخاب باشه ما 3 تا سربرگ داریم. سربرگ کد که این کارا رو انجام میدیم، بلوک های دستوری رو روش قرار میدیم. سربرگ کاستیومز که مربوط به ظاهر گرافیکی این شکلک بود و سربرگ ساوندز که مربوط به صداهای این شکلک بود. حالا اگر ما خواستیم که صداهای مختلفی رو به این شکلک اضافه کنیم میتونستیم از این ذره‌بین استفاده کنیم و کلی صدا و جلوه صوتی و آهنگ برامون اینجا اسکرچ قرار داد که میتونستیم انتخاب کنیم. می‌بینید اینا رو هر کدومش رو خواستیم میتونیم وارد کنیم و به این لیستمون اضافه میشه. بعد میتونیم صدای خودمون رو ضبط کنیم با این دکمه و همچنین میتونیم صداها و آهنگ‌هایی که خودمون دوست داریم و روی کامپیوتر داریمشون رو اینجوری انتخاب کنیم و وارد اسکرچشون کنیم. یعنی این آهنگ الان وارد اسکرچ میشه و اینجا تو این لیست میبینیمش. دقت میکنید اینجا تو این لیست هستش دیگه این آهنگ. حالا میتونیم اینجوری وقتی که انتخابش کنیم از این ویرایشگر صوت اسکرچ استفاده کنیم و کارهای جالبی رو روی این آهنگ‌هایی که خودمون دوست داریم انجام بدیم. خیلی این
بخش ویرایشگر صدای اسکرچ مهم هست. مثلا صداش تندتر بشه، کندتر بشه، صدا رو مثلا بیشتر کنیم. ببینید اینا همه میتونیم صدا رو بیشتر کنیم یا مثلا صدا رو کمتر کنیم. دقت میکنید اینا همه فید این، فید اوت، تمام اینا رو صحبت کردیم که فید این مثلا اینجوری صدا یواش یواش زیاد میشد. فید اوت مربوط به این بود که صدا آروم آروم کم بشه. یا مثلا ریورس صداها رو برعکس میکرد. مثلا من یه جلوه صوتی اینجوری وارد کنم، مثلا از این افکت، مثلا این جلوه صوتی رو اگر من بخوام اینو ریورس رو میزنم، صدا برعکس میشه. فید این، فید اوت، رباتی، حالتهای مختلف صدا رو اینجا روی این ویرایشگر صدای اسکرچ انجام میدادیم. میتونستیم یه بخشیش رو هم مثلا اینجوری انتخاب کنیم و توی یک جای، توی یک صدای جدید ذخیره‌اش کنیم، این با این دکمه. یا میتونستیم یه بخشیش رو پاک کنیم. ببین الان اون بخش رو برای من پاک کرد، مثلا اینجا رو پاک کرد. یا مثلا همین آهنگ نوایی اینجا رو من میزنم پاکش میکنه. هی آهنگمون رو انگار داریم ویرایش میکنیم و جلوه های مختلف صوتی بهش میدیم که همه اینا برای این شکلک است. خیلی به این نکته دقت کنید. کار دیگه ای هم که تو این جلسه کردیم این بود که آهنگ نوایی رو طبق این بلوک لگویی موسیقی درستش کردیم و از این بلوک صدا استفاده کردیم برای اینکه بعضی جاها صدا رو کم کنیم، بعضی جاها صدا رو زیاد کنیم و بعضی جاها صدا رو آروم آروم اینجوری کم کنیم تا صفر بشه. یعنی انگار آهنگ داره تموم میشه، یه جورایی کدنویسی اون فید اوت. حالا توی جلسه آینده ما میخوایم کارهای خیلی جالبتری رو با این بلوک های بنفش رنگ انجام بدیم. یعنی صداهای مختلفی رو بیاریم و با آهنگ خودمون ترکیبش کنیم. به خاطر همین از شما میخوام که توی این بخش لود فرام یور کامپیوتر آهنگ هایی که جلسات قبل درست کردید رو وارد اسکرچ بکنید و بخش های مختلفش رو صداش رو کم و زیاد کنید. میزان های آخرش رو اینجوری صدا آروم آروم کم بشه تا کلاً صفر بشه یا قطع بشه و اینجوری از این بلوک استفاده کنید برای این کار، از این بلوک ولوم. اینجوری میتونید تمرین‌های خیلی جالبی انجام بدید و آماده بشید برای جلسه بعد که می‌خوایم مفصل‌تر در مورد این بلوک‌های صدای اسکرچ صحبت کنیم و پروژه جالبی رو باهاشون انجام بدیم. پس تا جلسه دیگه این بلوک‌ها رو حسابی تمرین کنید و از این بخش ویرایشگر صدای اسکرچ هم استفاده کنید برای ویرایش آهنگ‌هایی که خودتون دوست دارید و روی کامپیوتر داریدشون. تا جلسه دیگه، خداحافظ.